16 سالم بود. با بابا و مامانم توی یه محله آروم و معمولی شمال فورت کالینز کلرادو زندگی می‌کردیم. جایی که همه زندگیاشون تکراری و کسل کننده بود. یه روز بابا و مامانم گفتند باید عمم رو که باردار بود و حالش بد شده بود ببرن دنور. پرسیدند میتونی 2 روز تنها باشی؟ منم سریع گفتم آره مشکلی نیست. دروغ چرا؟ خیلی ذوق داشتم. نه فقط چون خونه دست خودم بود، بلکه یه دلیل خیلی شخصی تر داشتم. با پسری به اسم روری بودم. خیلی همدیگر رو دوست داشتیم. روری خوشتیپ بود. خیلی هم منو لوس میکرد. مدت‌ها بود حرفش رو میزدیم که یه بار بدون مزاحم فقط من و اون باشیم. همون شب که بابا و مامان رفتند، زنگ زدم به روری. انگار داشتیم نقشه دزدی میکشیدیم، یواشکی حرف میزدیم. گفت حدود نیمه شب وقتی بابا و مامانش خوابیدن میاد. گفتم از در جلویی بیا، زنگ نزن، مستقیم بیا بالا، احتمالاً من تو تختم. بعد از قطع کردن قلبم داشت میومد تو دهنم. هم هیجان داشتم هم استرس. دستام یکم میلرزید. آشپزخونه رو تمیز کردم، قفل‌ها رو 2-3 بار چک کردم، همه در و پنجره‌ها رو نگاه کردم، چراغای پایین رو خاموش کردم و رفتم تو اتاقم دراز کشیدم. یه لباس خواب آبی خیلی ناز و خوشگل تنم کرده بودم که روری رو غافل گیر کنم. 1 ساعت دراز کشیده بودم، هی به سقف زل زده بودم، حرفای تلفنیمون رو مرور می‌کردم و تصور می‌کردم وقتی میاد تو چه حسی داره. یهو بی دلیل لبخند می‌زدم، یهو بی دلیل می‌ترسیدم. خونه خیلی ساکت بود. انگار نفسش رو حبس کرده بود. فقط صدای یخچال، تیک تاک ساعت راهرو و باد که می‌خورد به پنجره میومد. آخرش خوابم برد. یهو با یه حس عجیب از خواب پریدم. انگار دیگه تنها نبودم تو خونه. اول چیزی ندیدم، خواستم دوباره بخوابم که صدای آروم باز شدن در اتاقم رو شنیدم. تو دلم خندیدم، فکر کردم روریه. به پهلو چرخیدم که ذوقم رو قایم کنم، گفتم بیا تو دیگه، چرا اینقدر طولش دادی؟ جواب نداد. اومد کنار تخت، آروم انگشتاش رو کشید رو بازوم. قلقلکم اومد، خندیدم و گفتم بیا دیر پتو دراز بکش دیگه. ولی فقط نشست لبه تخت. تخت یکم نشست زیر وزنش. هنوزم هیچی نگفته بود. کم کم داشتم کلافه می شدم. گفتم دراز بکش دیگه، اینجوری عجیب رفتار نکن. باز سکوت. دیگه یکم مشکوک شدم، ولی چون خوابالود بودم مغزم خودش داشت جاهای خالی رو پر می کرد. دستم رو دراز کردم که بازوش رو بگیرم و بکشمش سمت خودم. اما چیزی که لمس کردم اصلاً شبیه بازوی روری نبود. خیلی خشن بود، پرمو، عضلانی، مثل بازوی یه مرد بزرگسال. همه ی وجودم یخ زد. چرخیدم، نگاه کردم، روری نبود. یه مرد خیلی مسن‌تر بود. رنگ پریده، موهاش کم پشت، چشماش باز و غیر عادی. داشت پوزخند میزد، انگار سالها منتظر این لحظه بوده. جیغ کشیدم، پرید عقب، دستاش رو برد بالا و گفت جیغ نزن، فقط داشتم نگات میکردم که خوابی. خدای من، آقای پالسون بود، همون همسایمون. مردی که از بچگی منو دیده بود، همیشه آروم و مؤدب بود. وقتی فهمیدم جیغم بلندتر شد. اون ترسید، فهمید کارش تمومه. بلند شد که فرار کنه. همین موقع در اتاق دوباره باز شد. روری بود. تلفن دستش بود. احتمالاً میخواست پیام بده، چرا جواب نمیدم. آقای پالسون خواست از کنارش رد بشه. روری جلوش وایساد. یه مشت محکم کوبید تو صورت روری. صدای شکستن استخون اومد. روری افتاد زمین. از روش پرید، از پله ها دوید پایین و از در جلویی زد بیرون. دویدم سمت روری. آنقدر میلرزیدم که به زور تونستم 911 بگیرم. پلیس اومد، روری رو بردن بیمارستان. بابام خبر شد. روری 4 روز بستری بود. بینیش شکسته بود، ضربه مغزی هم داشت. اون شب تا صبح نخوابیدم. بابام از همسایه شکایت کرد. چند روز بعد پلیس گرفتش. اعتراف کرد چند روز منو زیر نظر داشته. از پشت پنجره آشپزخونه شنیده بود تلفنی با روری حرف میزنم. رمز در رو هم یاد گرفته بود و میدونست اون شب تنهام. هنوزم وقتی یادش میافتم بدنم میلرزه. چون از بچگی میشناختمش. همیشه برام دست تکون میداد، لبخند میزد. هیچ وقت فکرشم نمیکردم همچین آدمی بتونه همچین کاری بکنه. اعتمادم به آدما خیلی خراب شد. هنوزم گاهی فکر میکنم اگه اون شب جیغ نمیکشیدم خدا میدونه چی میشد.